سلام، خوش برگشتید به کانال خودتون. اینجا استودیوی نقطه است. من ملیم، اومدم که با هم دیگه قصه گوش کنیم. من قصه شازده کوچولو رو براتون دارم میخونم. اگر دوست دارید قسمت‌های قبلی رو ببینید حتما ویدیوهای قبل رو نگاه بکنید. اگر دوست داشتین و خوشتون اومد لایک کنید و به دوستاتون معرفی کنید، ما رو حمایت کنید. من فکر کنم تا صفحه 25 براتون خونده باشم، اشتباه نکنم. بله، تا صفحه 25 خونده بودم و الان میخوایم بقیهش رو تجربه کنیم. بریم که غرق در آرامش بشیم. امیدوارم که لذت ببریم. شهریار کوچولو تو دلش گفت: وحشت از جریان هوا، این که واسه یک گیاه تعریفی ندارد. چه مرموز است این گل. شب مرا بگذارید زیر یک سرپوش. اینجا هوایش خیلی سرد است. چه جای بدی افتادم. جایی که پیش از این بودم، اما حرفش را خورده بود. آخر آمدنها هنوز به شکل یک دانه بود. امکان نداشت توانسته باشد دنیاهای دیگری را بشناسد. شرمسار از این که گذاشته بود سر به هم بافتن دروغی به این آشکاری مچش گیر بیفتد، 2-3 باری سرفه کرده بود تا اهمال شهریار کوچولو را بهش یادآور شود. داشتم میرفتم اما شما داشتید صحبت میکردید و با وجود این زورکی بنا کرده بود به سرفه کردن تا او احساس پشیمانی کند. به این ترتیب شهریار کوچولو با همه حسن نیتی که از عشقش آب میخورد، همان اول کار به او بدگمان شد. حرفهای بی سر و تهش را جدی گرفته بود و سخت احساس شوربختی میکرد. یک روز درد دل کنان به من گفت: حقش بود که به حرفاش گوش نمیدادم. هیچ وقت نباید به حرف گلها گوش داد. گلها رو فقط باید بویید و تماشا کرد. گل من تمام اخترکم را معطر میکرد. گیرم من بلد نبودم چجوری از آن لذت ببرم. قضیه چنگالهای ببر که آنجور دمغم کرده بود میبایست دلم را نرم کرده باشد. یک روز دیگر هم به من گفت: آن روزها چیزی نتوانستم بفهمم. من بایست روی کرد و کار او درباره‌اش قضاوت میکردم، نه روی گفتارش. عطرآگینم میکرد، دلم را روشن میکرد. نمیبایست ازش بگریزم. میبایست به مهر و محبتی که پشت آن کلک‌های معصومانش پنهان بود پی میبردم. گلها پرند از این جور تضادها، اما خب دیگر من خامتر از آن بودم که راه دوست داشتنش را بدانم. گمان کنم شهریار کوچولو برای فرارش از مهاجرت پرنده‌های وحشی استفاده کرد. صبح روز حرکت اخترکش را آنجور که باید مرتب کرد. آتشفشان‌های فعالش را با دقت پاک و دوده‌گیری کرد. 2 تا آتشفشان فعال داشت که برای گرم کردن ناشتایی خیلی خوب بود. 1 آتشفشان خاموش هم داشت. منتها به قول خودش، آدم کف دستش را که بو نکرده. این بود که آتشفشان خاموش را هم پاک کرد. آتشفشان که پاک باشد مرتب و یک هوا می سوزد و یکو گر نمی گیرد. آتشفشان هم عین هو بخاری یکو علو می زند. البته ما رو سیاره مان زمین کوچکتر از آن هستیم که آتشفشان هامان را پاک و دوده گیری کنیم و برای همین است که گاهی آنجور اسباب زحمت ما می شود. شهریار کوچولو با دل گرفته آخرین نهالهای بائوباب را ریشه کن کرد. فکر می کرد دیگر هیچ وقت نباید برگردد. اما آن روز صبح اگرچه از این کارهای معمولی هر روز کلی لذت برد، موقعی که آخرین آب را پای گل داد و خواست بگذاردش زیر سرپوش، چیزی نمانده بود که اشکش سرازیر شود. به گل گفت: خدا نگهدار. اما او جوابش را نداد. دوباره گفت: خدا نگهدار. گل سرفه کرد. گیرم این سرفه اثر چاییدن نبود. بالاخره به زبان آمد و گفت: من سبک مغز بودم. ازت عذر میخوام. سعی کن خوشبخت بشی. از اینکه به سرکوفت و سرزنش‌های همیشگی برنخورد حیرت کرد و سرپوش به دست هاج و واج ماند. از این محبت آرام سر در نمی‌آورد.
گل بهش گفت خب دیگر دوستت دارم. اگر تو روحت هم از این موضوع خبردار نشد تقصیر من است. باشد زیاد مهم نیست. اما تو هم مثل من بی‌عقل بودی. سعی کن خوشبخت شوی. این سرپوش را هم بگذار کنار. دیگر به دردم نمیخورد. آخر بار آنقدرها هم سرماون نیستم. هوای خنک شب برای سلامتیم خوب است. خدا نکرده گلم آخر حیوانات اگر خواسته باشم با شب‌پره‌ها آشنا بشوم جز اینکه 2-3 تا کرم حشره را تحمل کنم چاره‌ای ندارم. شب‌پره باید خیلی قشنگ باشد. جز آن کی به دیدنم میآید؟ تو که میروی به آن دور دورها. از بابت درنده ها هم هیچ ککم نمیگزد. من هم برای خودم چنگ و پنجه‌ای دارم. و با سادگی تمام 4 تا خارش را نشان داد و گفت دست نکن دیگر. این کارت خلق آدم را تنگ کند. حالا که تصمیم گرفته‌ای بروی برو. و این را گفت چون که نمیخواست شهریار کوچولو گریه‌اش را ببیند. گلی بود تا این حد خودپسند. خودش را در منطقه اخترک‌های 325 326 327 328 329 و 330 دید. این بود که هم برای سرگرمی و هم برای چیز یاد گرفتن بنا کرد یکی یکیشان را سیاحت کردند. اخترک اول مسکن پادشاهی بود که با شنلی از مخمل ارغوانی بر اورنگی بسیار ساده و در عین حال پرشکوه نشسته بود. و همین که چشمش به شهریار کوچولو افتاد داد زد خب این هم رعیت. شهریار کوچولو از خودش پرسید اون که تا حالا هیچ وقت مرا ندیده چجوری میتواند بشناسد؟ دیگر اینش را نخوانده بود که دنیا برای پادشاهان به نحو عجیبی ساده شده و تمام مردم فقط یک مشت رعیت به حساب می‌آیند. پادشاه که میدید بالاخره شاه کسی شده و از این بابت کپکش خروس می‌خواند گفت بیا جلو بهتر ببینمت. شهریار کوچولو با چشم پی جایی میگشت که بنشیند اما شنل قاقم حضرت پادشاهی تمام اخترک را گرفته بود. ناچار همانطور سر پا ماند و چون سخت خسته بود به دهن در را افتاد. شاه بهش گفت خمیازه کشیدن در حضرت سلطان از نزاکت به دور است. این کار را برایت قدغن می‌کنم. شهریار کوچولو سخت خجل شده بود. در آمد که نمی‌توانم جلوی خودم را بگیرم. راه درازی طی کردم و هیچ هم نخوابیدم. پادشاه گفت خب پس بهت امر می‌کنم خمیازه بکشی. سال‌هاست خمیازه کشیدن کسی را ندیدم. برایم تازگی دارد. یالا بازم خمیازه بکش. این یک امر است. شهریار کوچولو گفت آخر اینجوری من دست و پایم را گم می‌کنم. دیگر نمی‌توانم. شاه گفت خب پس من بهت امر می‌کنم که گاهی خمیازه بکشی گاهی خمیازه نکشی. تند و نامفهوم حرف می‌زد و انگار خلقش حسابی تنگ بود. پادشاه فقط در بند این بود که مطیع فرمانش باشد. در مورد نافرمانی‌ها هم هیچ نرمشی از خودش نشان نمی‌داد. یک پادشاه تمام و عیار بود. گیرم چون زیادی خوب بود اوامری که صادر می‌کرد اوامری بود منطقی. مثلا خیلی راحت در آمد که اگر من به یکی از سردارانم امر کنم تبدیل به یکی از مرغ‌های دریایی بشود و یارو اطاعت نکند تقصیر او نیست که تقصیر من است. شهریار کوچولو در نهایت ادب پرسید اجازه می‌فرمایید بنشینم؟ پادشاه که در نهایت شکوه و جلال چینی از شنل قاقمش را جمع می‌کرد گفت بهت امر می‌کنم بنشینی. منتها شهریار کوچولو مانده بود حیران. آخر آن اخترک کوچکتر از آن بود که تصورش را بشود کرد. واقعا این پادشاه به چی سلطنت می‌کرد؟ گفت قربان عفو می‌فرمایید که ازتان سوال می‌کنم. پادشاه با عجله گفت
بهت امر میکنیم از ما سوال کنیم. شما قربان به چی سلطنت میکنی؟ پادشاه خیلی ساده گفت به همه چی. به همه چی؟ پادشاه با حرکتی قاطع به اخترک خودش و اخترک‌های دیگر و باقی ستاره‌ها اشاره کرد. شهریار کوچولو پرسید یعنی به همه اینها؟ شاه جواب داد به همه اینها. آخر او فقط یک پادشاه معمولی نبود، یک پادشاه جهانی بود. آن وقت ستاره‌ها هم سر به فرمانتانند؟ پادشاه گفت البته که هستند. همه‌شان بیدرنگ هر فرمانی را اطاعت می‌کنند. ما نافرمانی را مطلقاً تحمل نمی‌کنیم. یک چنین قدرتی شهریار کوچولو را به شدت متعجب می‌کرد. از خودش چنین قدرتی می‌داشت بی اینکه حتی صندلی‌اش را یک ذره تکان بدهد، روزی 44 بار که هیچ، روزی 70 بار، حتی 100 بار، 200 بار غروب آفتاب رو تماشا می‌کرد. و چون بفهمی نفهمی از یادآوری اخترکش که به امان خدا ول کرده بود غصه‌اش شد، جرأتی به خود داد که از پادشاه درخواست محبتی بکند. دلم می‌خواست یک غروب آفتاب تماشا کنم. در حقم التفات بفرمایید، امر کنید خورشید غروب کند. اگر ما یک سردار امر کنیم مثل شب‌پره از این گل به آن گل بپرد، یا قصه سوزناکی بنویسد، یا به شکل مرغ دریایی درآید و او امریه را اجرا نکند، کدامی که از ما مقصریم؟ ما یا او؟ شهریار کوچولو نه گذاشت نه برداشت، گفت شما. پادشاه گفت حرف ندارد. باید از هر کسی چیزی را توقع داشته باشی که ازش ساخته باشد. قدرت باید پیش از هر چیز به عقل متکی باشد. اگر تو به ملتت فرمان بدهی که بروند خودشان را بیاندازند تو دریا، انقلاب میکنند. حق داریم توقع اطاعت داشته باشیم چون اوامرمان عاقلانه است. شهریار کوچولو که هیچ وقت چیزی را که پرسیده بود فراموش نمی‌کرد گفت غروب آفتاب چی؟ تو هم به غروب آفتابت میرسی، امریه‌اش را صادر میکنی، منتها با شم حکمرانیمان منتظریم زمینه اش فراهم میشود. شهریار کوچولو پرسید کی فراهم میشود؟ پادشاه بعد از آن که تقویم کتوکلفتی را نگاه کرد جواب داد حدود غروب، حدود ساعت 7:40 و اون وقت تو با چشمای خودت میبینی که چطور فرمان ما اجرا میشود. شهریار کوچولو خمیازه‌ای کشید. از اینکه تماشای غروب از کیسه‌اش رفته بود تأسف می‌خورد. از آن گذشته دلش هم کمی گرفته بود. این بود که به پادشاه گفت من دیگر اینجا کاری ندارم. میخواهم بروم. شاه که دلش برای داشتن یک رعیت قنج میزد گفت نرو وزیرت میکنی. وزیر چی؟ وزیر دادگستری. آخر اینجا کسی نیست که محاکمه بشود. پادشاه گفت معلوم نیست، ما که هنوز گشتی دور قلمرو ما نزدیم، خیلی پیر شده ایم، برای کالسکه هم جا نداریم، پیاده روی هم خسته ایمان میکنن. شهریار کوچولو که خم شده بود تا نگاهی هم به آن طرف اخترک بیاندازد گفت به من نگاه کردم، آن طرف هم دیار البشری نیست. پادشاه بهش جواب داد خب پس خودت رو محاکمه کن. این کار مشکل ترم هست. محاکمه کردن خود از محاکمه کردن دیگران خیلی مشکل تر است. اگر توانستی در مورد خودت قضاوت درستی بکنی، معلوم می شود یک فرزانه تمام عیاری. شهریار کوچولو گفت من هر جا باشم می توانم خودم را محاکمه کند. چی احتیاجی است به اینجا بمانم؟ پادشاه گفت فکر می کنیم یک جایی تو اخترک ما یک موش پیل هست. صدایش را شبها می شنویم. می توانی او را محاکمه بکنی و گاهگاهی هم به اعدام محکومش کنی. در این صورت زندگی او به عدالت تو بستگی پیدا می کند. گیرم تو هر دفعه عفوش می کنی تا همیشه زیر چاق داشته باشیش. آخر بیشتر از یکی نیست که.
شهریار کوچولو جواب داد: من از حکم اعدام خوشم نمیآید. فکر میکنم دیگر باید بروم. پادشاه گفت: نه. اما شهریار کوچولو که آماده ی حرکت شده بود و ضمناً هم هیچ دلش نمیخواست اسباب ناراحتی سلطان پیر بشود، گفت: اگر اعلی حضرت مایلند اوامرشان دقیقاً اجرا بشود، میتوانند فرمان خردمندانه‌ای درباره بنده صادر بفرمایند. مثلا میتوانند به بنده امر کنند ظرف 1 دقیقه راه بیفتم. تصور میکنم زمینه‌اش هم آماده باشد. چون پادشاه جوابی نداد، شهریار کوچولو اول 2 دل ماند، اما بعد آهی کشید و به راه افتاد. آن وقت پادشاه با شتاب فریاد زد: سفیر خودمان فرمودینت. حالت بسیار شکوهمندی داشت. شهریار کوچولو همانطور که میرفت تو دلش میگفت: این آدم بزرگ‌ها راستی چقدر عجیبن. اخترک دوم مسکن آدم خودپسندی بود. خودپسند چشمش که به شهریار کوچولو افتاد از همان دور داد زد: به به، این هم یک ستایشگر که دارد میآید مرا ببیند. آخر برای خودپسندها دیگران فقط یک گوش ستایشگرند. شهریار کوچولو گفت: سلام، چه کلاه عجیب غریبی سرتان گذاشتی؟ خودپسند جواب داد: مال اظهار تشکر است. منظورم موقعی است که هلهله های ستایشگرهایم بلند می شود. دیرم متاسفانه تنابنده‌ای گذارش به این طرف ها نمی افتد. شهریار کوچولو که چیزی حالیش نشده بود گفت: چی؟ خودپسند گفت: دستهایت را بزن به همدیگر. شهریار کوچولو دست زد و خودپسند کلاهش را برداشت و متواضعانه از او تشکر کرد. شهریار کوچولو با خودش گفت: دیدن این تفریحش خیلی بیشتر از دیدن پادشاه است. و دوباره بنا کرد دست زد و خودپسند با برداشتن کلاه بنا کرد تشکر کرد. پس از 5 دقیقه شهریار کوچولو از این بازی یک نواخت خسته شده بود. پرسید: چه کار باید کرد که کلاه از سرتان بیفتد؟ اما خودپسند حرفش را نشنید. آخر آنها جز ستایش خودشان چیزی را نمی‌شنوند. از شهریار کوچولو پرسید: تو راستی به من با چشم ستایش و تحسین نگاه می‌کنی؟ ستایش و تحسین چیست؟ یعنی قبول این که من خوش قیافه ترین، خوش‌پوش ترین، ثروتمندترین و باهوشترین مرد این اخترکم. آخر روی این اخترک فقط خودتی و کلاهت. با وجود این ستایشم کن. این لطف را در حق من بکن. شهریار کوچولو نیمچه شانه‌ای بالا انداخت و گفت: خب ستایشت کردم. اما آخر واقعا برای چی برایت جالب است؟ شهریار کوچولو به راه افتاد و همونطور که میرفت تو دلش میگفت: این آدم بزرگ‌ها راستی چقدر عجیبن. تو اخترک بعدی میخاره‌ای می‌نشست. دیدار کوتاه بود، اما شهریار کوچولو را به غم بزرگی فرو برد. به میخاره که سومنبک پشت یک بطری خالی و یک مشت بطری پر نشسته بود گفت: چه کار داری میکنی؟ میخاره با لحن غمزده‌ای جواب داد: می میزنم. شهریار کوچولو پرسید: می میزنی که چه؟ میخاره جواب داد: که فراموش کنم. شهریار کوچولو که حالا دیگر دلش برای او میسوخت پرسید: چی رو فراموش کنی؟ میخاره همانطور که سرش را پایین میانداخت گفت: سرشکستگیم را. شهریار کوچولو که دلش میخواست دردی از او دوا کند پرسید: سرشکستگی از چی؟ میخاره جواب داد: سرشکستگی از میخانه بودنم. این را گفت و قال را کند و به کلی خاموش شد و شهریار کوچولو مات و مبهوت راهش را گرفت و رفت. و همان جور که میرفت تو دلش میگفت: این آدم بزرگ‌ها راستی چقدر عجیبه. خب این سفری که میکنه این شازده کوچولو به اخترک‌های مختلف واقعا شگفت انگیزه و همونقدر که ملموسه
همونقدر هم تازه است، یه چیزی اتفاق تازه است. تا صفحه 35 خوانش کردیم، بقیهش رو میذاریم برای ویدیوهای بعدی. به هر حال من تایم ویدیوها رو یه جوری میگیرم که بتونیم راحت آپلود بکنیم، شما راحت دانلود کنید و ببینید. امیدوارم خوش بگذره بهتون، شب راحتی رو داشته باشین، بعد از ظهر عالی داشته باشین و صبح پر از نشاطی داشته باشین. میبوسمتون، منتظر بقیه قصه باشید. ما رو لایک کنید، ما رو حمایت کنید، به دوستاتون معرفی بکنید. شبتون بخیر، خدا نگهدار.